سلام علیکم، وقتتون بخیر باشه. میخوام داستان خانم درگزی که سکته میکنه و فلج میشه زبانش رو واسهتون تعریف کنم و نحوه شفا گرفتنش از آقا امام رضا رو که اصلا تو حال هوای امام رضا نبوده. پای تلویزیون یه تلنگر رو بهش وارد میشه و میاد زیارت آقا جانمون امام رضا. روبروی گنبد طلا هستیم در صحن مسجد گوهرشاد، حرم امام رضا، مشهد مقدس. داستان رو واسهتون روایت میکنم، امیدوارم که لذت ببرین و همراه من باشین. داستان رو از لحظه ای که مشکل واسهش پیش میاد روایت میکنه و میگه که اشباح رو با شکل‌های کریه و صورتک‌های شیطانی با چشمانی از حدقه زده بیرون که مثل جغد بهم خیره شده بودن و داشتم میدیدم. میگه یه سکوتی بین من و اون اشباح برقرار شده بود که یه ترس عجیبی تو دلم بود. میگه دوست داشتم فریاد بزنم، دوست داشتم فرار کنم، اما زبانم بند بودش و نمیتونستم پامو تکون بدم، پاهام به زمین قفل شده بود. میگه یکی از اون اشباح یا حالا اجنه یا شیاطین میگه به بقیه با یه فریاد بلندی صدا زد و بعد بقیه همه هلهله کنان و سر صدا دورم شروع کردن رقصای شیطانی. میگه صدای فریادشون انقدر بلند بود که گوشم به درد اومده بود، تمام بدنم ترس گرفته بود و بعد مغزم داشت از هم میپاشید. میگه یه فضای رعب‌آوری بودش. میگه عرق تمام بدنمو پر کرد، عرق سرد و همینجور از سر و کلم عرق میریخت، عرق همینجور میریخت. بعد میگه تو اون همه سر و صدا یه صداهای نامفهومی رو میشنیدم. بعد حواسم سمت اون صداها رفت. بعد شنیدم که یکی میگفت سکته کرده، باید برسونیمش بیمارستان. بعد یکی دیگه میگفت سابقه داشته. بعد اون یکی میگفت نه بار اولش بوده. حالا معلوم نیست ایشون سر کار بوده کجا بوده. بعد یکی دیگه میگفت بیچاره خدا به بچه‌هاش رحم کنه. میگم این که چشمو باز کردم و خودم رو توی بیمارستان دیدم. شوهرم روبروی تخت مچاله شده بود و چشماش پر از غم و نگرانی بود. میگه خواستم ازش بپرسم چه اتفاقی برام افتاده، زبونم قفل شده بود، تکون نمیخورد. بعد به جای صدای خودم صدای نامفهوم از تو دهنم میومد بیرون. میگه همسرم غمش بیشتر شده شو، حسابی سر صدا کرد و فریاد کشید، از اتاق رفت بیرون. آقای دکتر میخواد چیزی بگه ولی نمیتونه کمکش کنین، همسر نمیتونه حرف بزنه و میگه همینجوری داشت سر صدا میکرد. میگه از زجای او یه احساس غمی تمام وجودم پر کرده بودش و نمیدونستم دیگه از این به بعد چجوری با همسرم و بچه‌ام صحبت کنم، حرف بزنم. میگه من چون زبان اشاره بلد نبودم، اونا هم بلد نبودن. میگه این حرفا این چیزا تو ذهن همینجوری داشت میچرخید. میگه واقعا آره من لال شده بودم. میگه دو تا راه پیش روی ما بود، یا باید قبول میکردم این دردی که به جونم افتاده بود و بیخیالش میشدم، یعنی که باید مبارزه میکردم برای بهبودی و شفام. ولی من انتخابم دومی بودش که مبارزه کنم و برای شفام بجنگم. میگه یه روز تو خونه نشسته بودم، داشتم یه فیلم تماشا میکردم. قصه فیلم درباره کبوتر بودش که پناه آورد به حرم امام رضا علیه السلام. چند تا آدم گرفتارم با خودش میکشونه و باعث گشایش گرفتاریشون میشه. میگه اونا به امام رضا که توسل کردن، امام رضا مشکلاتشون رو حل کرد. بعد یهویی اونجا به خودم اومدم، گفتم خب چه کسی بهتر از امام رؤوف، هر دردمندی میره پیش آقا اونجا دردش دوا میشه، چرا من نرم؟ همینجوری شروع میکنه با امیدواری با خودش صحبت کردن. میگه میرم در خونه آقا جانمون امام رضا رو میکوبم ان شاءالله که شفامو بگیرم. میگه این شدش که جمع جور کردیم، بلند شدیم اومدیم سمت مشهد و
با خودم میگفتم خب حالا که حرم داریم میریم اونجا میتونم راحت خونه بابا جانم امام رضا در دل کنم و حسابی این حرفای دلم و با آقا جان بزنم. میگه کنار پنجره فولاد نشستم و آروم گرفتم، بی اختیار بغضم ترکید و بعد چون زبونم قفل شده بود نمیتونستم صحبت کنم. با آقا جان با زبون دل شروع کردن صحبت کردن. میگه اشکام همینجوری داشت میریخت. بعد سرمو به دیوار تکیه داده بودم و داشتم از اون مشبکه‌های پنجره فولاد زری و نگاه میکردم. بعد تو اون به هم ریختگی و حال هوایی که داشتم یه نوری رو دیدم. حالا این میگه بیدارم بودم، یه نوری دیدم که داره به سمتم میاد. بعد یه صدای از توش به من گفت تو شفا گرفتی، بلند شو. بعد یه طوفانی از امید و یأس توی وجودم بود. با خودم میگفتم این ساخت پرداختی ذهنمه یا نه واقعا من شفا گرفتم. همینجوری داشتم با خودم صحبت میکردم و اشکام همینجوری داشت میومد. بعد دور و برم رو نگاه کردم دیدم دارن زیارتنامه میخونن، دارن دعا میخونن. بعد با یکی از اونها هم نوا شده شید بنده خدا اینجوری که داره میگه بعد تو دلم میگه من که حالا نمیتونستم صحبت کنم یا چی بود، چون نمیتونست واقعا صحبت کنم. میگه شروع کردم باشون تو دلم زمزمه کردن. بعد یواش یواش هم نوا شدم با اون صوت. بعد یواش یواش که بلند شد صدام بلند شد، بعد دیدم به صورت ناباورانه صدا از حنجره خودم رو دارم میشنوم. تارای صوتیم تکون میخوره و صدا میاد بیرون، یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله. بعد این بنده خدا اینجوری شفا میگیره و الحمدلله شفاشو که از آقا جان امام رضا میگیره میره پیش همون دکترایی که جوابش کرده بودن که میگفتن دیگه تو اصلا خوب نمیشی. میره جلوی میز دکتر بلند سلام میکنه. دکتر از تعجب چشماش وا میمونه و مات و مبهوت به اون خانم نگاه میکنه، چون معتقد بودش که هیچ وقت این بنده خدا تکلمش بر نمیگرده. بعد میگه منم به تحیر اون دکتر بنده خدا خندیدم و گفتم این میتونه یه معجزه باشه آقای دکتر. گفتم معجزه؟ بعد میگه گفتم معجزه هیچ وقت اتفاق نمیفته مگه اینه که بهش اعتقاد قلبی داشته باشی. آره آقای دکتر من شفا گرفتم از اعتقاد باور که با آقا جانم امام رضا داشتم. میگه دکتر پشت صندلیش همینجوری نشسته بوده، عینکشو برداشت و داشت اشکاشو پاک میکرد. بعد بهم گفتش بیا برام تعریف کنه این معجزه‌تو، میخوام این راز باور رو بفهمم. میگه من همین ماجرایی که برام رخ داده بود و براش شروع کردم به توضیح دادن. بعد این مدتم دکتر همش در حال گریه کردن و زاری کردن بود. اگه تا اینجای کار خوشت اومده لایک سابسکرایب کنید، برای دوستانتون که دلشون تنگ حرمه بفرستین لذت ببرن. امیدوارم شما هم قسمت روزیتون بشه بیاین زیارت، جا همتون خالیه واقعا. ان شاء الله هر حاجتی در دل دارین حاجت روا باشین. اومدیم زیارت آقا جانمون امام رضا ذریح امام رضا. الان خیلی